با سلام، امید هستم. این بار میخوام در خصوص دستور فایند 7 نکته کلیدی خدمتتون بگم. اما قبل از اینکه نکات شروع کنم یادتون نره که حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید تا آموزش‌های بعدی رو اولین کسی باشید که مطلع میشید. میدونید دستور فایند با زدن کلید کنترل F باز میشه و شما میتونید سرچ کنید در مورد هر چی که میخواید. مثلا آیتی رو بخواید سرچ کنید و شروع کنید به سرچ کردن. اما نکته‌ای که وجود داره، شما میتونید قسمت جستجو را محدود کنید. الان من اگه آیتی رو سرچ کنم، فایند نکست رو که بزنم، میبینید که هم روی این ستون سرچ رو انجام میده هم روی این ستون. اما اگه بخوام محدودش کنم فقط روی ستون دپارتمان، میتونم ستون دپارتمان رو سلکت کنم و از این به بعد دیگه فقط آیتی هایی که اینجا وجود داره رو برای من سرچ میکنه و به هم نمایش میده. نکته دومی که وجود داره، من میتونم شیفت رو نگه دارم، به جای اینکه از بالا به پایین سرچ رو انجام بده، گزینه‌های قبلی رو به شما پیشنهاد بده. بس با زدن کلید شیفت گزینه‌های قبلی رو به شما پیشنهاد میده و با زدن کلید فایند آل میتونید همه آیتی های اون ستون را شناسایی کنید. کنترل A بزنید، سلکت کنید و همه رو یک جا اصلاح کنید، ها تغییر رنگ بدید یا هر حالت دیگه. نکته بعدی که وجود داره، اگه بخوایم بر اساس مقدار به جای مقدار بر اساس رنگ سلول یا فرمت سلول جستجو رو انجام بدید، این کار قابل انجامه و کافیه که کنترل F رو بزنید، این قسمت رو پاک کنید و فرمت رو اینجا مشخص کنید. بگم که فرمت سلول هایی که فیلشون مثلا زرد هست، این سلول های زرد اوکی کنم، فایند نکست رو بزنم، میبینید که بر اساس جدا از اینکه چه مقداری توش ثبت شده، بر اساس فرمت داده ها داره اطلاعات جستجو میکنه. میتونم حتی علاوه بر فرمت سی هم اینجا بنویسم، مثلا در واقع سلول هایی که داخلشون حرف سی تکرار شده. میبینید کورپوریت ها میاره، هیومن ریسورس ها میاره، این دوتا موردی هست که سی داخلشون ثبت شده. توی حالت بعدی میخوام دنبال میل ها سرچ کنم. توی ستون جندر گزینه میل رو میزنم و فایند نکست رو میزنم. قبل از اینکه فایند نکست رو بزنم باید این فرمت رو حتما کلیر کنم، چون هیچ سلول میل زرد رنگی اینجا وجود نداره. الان فایند نکست رو میزنم. با زدن فایند نکست میبینید که هم میل رو داره به من پیشنهاد میده، هم فیمیل، چون واژه میل یه قسمتی از فیمیل هم هست، FE بعد میل، در واقع داره جستجو میکنه. تو این حاله میتونم دو تا روش رو پیش ببرم. روش اول، میبینید که میل ها همشون امشون بزرگه، پس من میام این ام رو بزرگ میکنم و این گزینه مچ کیس رو میزنم، فایند نکست میزنم و میبینید که دیگه فیمیل ها رو به من پیشنهاد نمیده، به خاطر اینکه توی فیمیل ها ام با حروف کوچیک هست. روش دومی که میتونستم این مشکل رو برطرف کنم این بود که این میلی که اینجا نوشتم، این گزینه مچ اینتایر سل کانتنت رو بزنم. در واقع توی این حالت به اکسل گفتم عیناً دنبال این واژه میگردم، حرف بیشتر یا کمتر داشت برای من پیدا نکن و فایند نکست رو میزنم و میبینید که اطلاعات رو برای من پیدا میکنه. توی ترفند بعدی میخوام به اکسل بگم که اونهایی که ایجشون تو رنج در واقع دهه 50 هست، 50 51 52 تا 59، اونها رو برای من پیدا کن. برای این کار میام اینجا گزینه فایند رو میزنم و میزنم 5. فایند نکست رو که میزنم میبینید که همه هرچی تو مچ اینترسل کانتنت هست در واقع فقط 50 میده. این تیک رو برمیدارم، فایند نکست رو میزنم، میبینم که در واقع 51 رو داره به من پیشنهاد میده، 59 پیشنهاد میده و حالا بدید عقب‌تر بیایم، حتی گزینه 5 هم به هم پیشنهاد میده. تو این 5 که اینجا نوشتیم بیانگر اینه که داخل سلول 5 باشه، حالا یکی باشه سن 65، اونم حتی بهمون پیشنهاد میده. بذارید اینو بکنیم 65. اینجا کنترل F میزنم، فایند نکست رو که میزنم، حالا سلول کناری ها رو پیدا کنه، 65 هم به هم پیشنهاد میده، در صورتی که من میخوام اونهایی رو پیدا کنم که 5 اول بعدش یه عددی اومده. برای این حالت که ما میخوایم بگیم 5 کنار هر عدد دیگه‌ای بود، در واقع سمت چپ هر عدد دیگه‌ای بود، به ما نمایش بده، کافی جای عدد سمت راستی یه دونه علامت سوال بذاریم. این به اکسل میگه سلول هایی رو به شما پیشنهاد بده که یه 5 اومده بعدش هم یه عددی هست.
پس اینجا سلکت میکنم، فایند نکست رو که میزنم میبینید 54 نشون میده، 52 نشون میده، 51 نشون میده، ولی 5 رو دیگه نشون نمیده.